سلام نگینم. امروز اومدیم نان سحر تهران شعبه مرکزیش که خیابون شریعتیه. از تمام ویترین ها میخوام فیلم بگیرم و محصولاتش رو ببینین که خیلی هم متنوع است. در ضمن کلی هم اطلاعات جالب و مفید درباره تاریخچه اینجا و بنیانگذارش میخوام بدم. پس بزن بریم. به آدم واقعا وقتی وارد اینجا میشه از بوی نون مست میشه. میدونستیم نان سحر از سال 50 تأسیس شده و اون موقع اسمش بوده نون بلکی پزی سحر و یه مغازه کوچیک بوده تو پل رومی. اما اول برگردیم عقب‌تر رو ببینیم که اصلا چی شده که این مغازه تأسیس شده. مهدی خان محمدی متولد 33 توی ابهر زندگی میکرد و تو 12 سالگی پدرش که تاجر پارچه بوده ورشکسته میشه و اون تصمیم میگیره بیاد تهران تا کار کنه و برای خانواده‌اش پول بفرسته. اون کارشو به عنوان قهوه‌چی توی قهوه خونه شروع میکنه و بعد از اونجا میره توی میوه فروشی کار میکنه. توی فروش میوه و شعار دادن خیلی کارش خوب بوده، اما اون شغل رویاهاش نبوده و دوست داشته که عوض بکنه شغلشو. همونجا با یکی از مدیرای کفش ملی آشنا میشه و به واسطه اون میره کفش ملی کار میکنه و انقدر کارش خوب بوده که بعد یه مدت از کارگر میشه کنترلچی. اون 2 سال توی کفش ملی کار میکنه و همیشه هم جزء کارمندان برتر بوده و مدیر کفش ملی که آقای ایروانی بوده اونو کلاس زبان انگلیسی مینویسه. تا اینکه عموش 6 روز مریض میشه و نقطه عطف زندگی مهدی خان مریضی عموش بوده. عموش کارش توزیع و پخش نون بوده و توی اون 6 روز مهدی میره جای عموش و نون پخش میکنه و از این کار خیلی خوشش میاد و میبینه که این همون کاریه که دوست داره ادامه بده. فکرشو بکن، با اون جایگاه شغلی خوبی که داشته و احتمالاً هم باز ارتقا میتونسته پیدا بکنه و درآمد خوبی هم که داشته، از اون کار تصمیم میگیره بیاد بیرون. مدیر کفش ملی که خیلی ناراحت شده بود و ازش میپرسه که خب چرا میخوای این کارو بکنی؟ مهدی خان بهش میگه که به خاطر اینکه من تو ذاتم کارگری نیستش و من باید کارفرما بشم. اما نمیتونم که یه کارخونه تولید کفش بزنم، چون که هم شما رو خیلی دوست دارم، همین که خب من نمیتونم هیچ وقت کفش ملی بشم و به کفش ملی برسم. من میخوام نون فروش بشم. مهدی خان آشنا شدن با آدمای مختلف رو یکی از ویژگی‌های کار توزیع نون میدونسته و میگه که اگر من تو کار کفش میموندم تو کارخونه نهایتا منو 4000 نفر میشناختم. به خاطر همین تصمیم گرفتم که بیام بیرون. اون حسابی توی مدت پول در میاره و بعد از 6 ماه تصمیم میگیره که کارش رو از عموش جدا بکنه و خودش به تنهایی توزیع نون رو انجام بده. اون با دوچرخه به تنهایی شروع میکنه توزیع نون و میگه که خیلی ماه اول برام سخت بوده. اینجا یه فکر جدید به سرش میزنه. تصمیم میگیره که برای اینکه مشتری بیشتری جذب بکنه علاوه بر نون بلکی کیک یزدی هم پخش بکنه. بعد از 1 سال اون کسب و کارش گسترش پیدا میکنه و چند نفرم استخدام میکنه که تو کار توزیع نون بهش کمک بکنن. و حالا تو سن 16 سالگی اون چند تا بوفه تو پارک سائی، جمشیدیه و لاله اجاره میکنه تا نون و خوراکی‌های دیگه بفروشه. اینجا اون دیگه شده یه کارفرمایی که هم یه شبکه توزیع نون داره، هم خودش داره نون میفروشه. یکی از مشتریاش بهش پیشنهاد میده که بیاد مغازه نونوایی اونو که تو پل رومیه اجاره کنه و اینطوری نان سحر تو سال 50 افتتاح میشه. اما خب اون موقع اسمش نان سحر نبوده. جونم برات بگه که اون میخواسته که یه اسم برای مغازش پیدا بکنه. به پادگان نیرو دریایی صبح نون توزیع میکرده. میگه که یه روز صبح خیلی زود که رفته بودم نون توزیع بکنم به آسمون نگاه کردم و چون خیلی زود بود یهو اسم سحر به ذهنم رسید. اینجوری شدش که اسم مغازش رو گذاشت نون بلکی سحر. مهدی خان که فقط نونوایی رو کنار شاترها دیده بوده، حالا باید خودش نون درست میکرده و خب این خیلی سخت بوده. به خاطر همین تا چند ماه اول کلاً توی ضرر بودن و هزینه پخت نونها رو از فروش چیپس و کیک به دست می آورده. اون رفته دانشش رو تو زمینه نون بالا میبره و اینجوری کارش رو بهتر میکنه. یه روز یکی از دوستای آلمانی مهدی که مدیر یه شرکت آلمانی هم بوده بهش پیشنهاد میده که از ماشین‌آلات آلمانی استفاده بکنه. اون این کار رو انجام میده و میشه اولین شرکت خصوصی ایرانی که با دستگاه‌های آلمانی داره نون‌های صنعتی پخت میکنه. اون تونسته بود نون فروشی قدیمیشو تبدیل به یه مکان بهداشتی و مکانیزه بکنه و اینجوری تولیدش رو پیشرفت میده و مسیر رشدش از اینجا شروع میشه. تا میشه سال 57. سال 57 خیلی از شرکت‌های خارجی از ایران خارج میشن و خب دستگاه‌های آلمانی مهدی خان هم احتیاج به تعمیر و نگهداری داشتن.
این یه چالش جدید بود برای اون و اون تصمیم میگیره که خودش با کمک همکارانش با همدیگه دستگاه‌ها رو تعمیر بکنن. اونا حتی دستگاه نونوایی‌ها و شرکت‌های دیگر هم شروع کردن به تعمیر کردن و بعد از یه مدتی که خیلی تسلط پیدا کردن روی این کار تصمیم میگیرن که یه کارگاه تعمیرات ماشین‌آلات بزنن. دیگه بعد چند سال اون به کمک همکاراش تصمیم میگیرن که دستگاه‌های مخصوص به نون رو تولید بکنن. اینجوری میشه که تو سال 63 شرکت صنایع پیشرفت پخت سحر راه اندازی میشه که همین الان هم یکی از بزرگترین شرکت‌های تجهیزات نونه. حتی محصولاتش رو صادر هم میکنه. مهدی خان همیشه دنبال پیشرفت بوده و یادگیری متدهای جدید. اون حتی بخش تحقیقاتی و تخصصی هم توی کارخونه ایجاد میکنه. و یه سری از پژوهشگرا و متخصصا تو زمینه نون رو میاره اونجا تا با متدهای جدید آشنا بشن. یه چیزی که خیلی روش تاکید داشته این بوده که ضایعات نون رو به حداقل برسونه و خب توی این زمینه خیلی هم موفق بوده. برای همین اون بنیانگذار اولین مرکز تحقیقاتی تولید و فرموله کردن نون و روش‌های نگهداری از اون میشه. مهدی خان و همکاراش اوایلش بهبود دهنده ها و مواد اولیه نون رو از خارج از ایران وارد میکردن، اما بعد مدتی با همکاری شرکت‌های اروپایی تکنولوژی تولید این مواد اولیه و بهبود دهنده ها رو وارد ایران میکنن و شرکت سمین نان سحر رو تو سال 76 راه اندازی میکنن که کارش تولید کردن مواد افزودنی و بهبود دهنده بوده. همچنان هم این شرکت تو همین زمینه فعالیت داره و به جز نان سحر به شرکت‌ها و شیرینی‌پزی‌های دیگه هم خدمات میرسونه و حتی صادر هم میکنه. جالبه بدونین که سال 85 نان سحر میاد یه آموزشگاه رو اندازی میکنه برای یاد دادن روش‌های نونپزی که اسمش هم میذاره آموزشگاه نان سحر. بعد 8 سال اون تصمیم میگیره که این آموزش رو گسترده تر بکنه و اولین دانشگاه تخصصی صنعت نون رو راه اندازی میکنه. من که خودم اصلا نمیدونستم این دانشگاه وجود داره. این بودش داستان کارآفرین که من خودم قبلا راجبش نمیدونستم و خیلی واسم جالب بودش. امیدوارم خوشتون اومده باشه. لطفا نظراتتون رو برام کامنت بکنید و منو با سابسکرایب کردن حمایت کنید. بهم بگید که دوست دارید ویدیو بعدی کجا باشه. فعلا خداحافظ.